دوستان صدای منو اگه دارید توی بخش مسیج اطلاع بدید که حالا بچه‌ها رسیدگی کنن. بابت این تأخیری هم که پیش اومده من عذرخواهی میکنم، چون می‌خوایم اینا سینک بکنیم دستگاه رو با هم دیگه، صدای کم میشه و نمیشه که جلو بریم. حالا من با تبلت ادامه میدم. بسیار عالی، بسیار عالی. خب دوستان، ضمن خوش آمد به دوستان جدیدی که به این تیم، به این کلاس ملحق شدن، عرض شود خدمتتون که برای کسایی که جدیدن اضافه شدن به کلاس، عرض کردیم که این دوره ضبط خواهد شد و به همین شکل هم توی یوتیوب قرار میگیره. این جلسه دومش هستش. جلسه اول ما راجع به یه سری مقدمات صحبت کردیم و بنابراین شد که کلا خط فکریمون به این شکل باشه که آن چیزی که ما از مهندسی برق یاد میگیریم رو در عمل چطوری ازش استفاده بکنیم و دیدمون چی باشه. یعنی میخوایم ببینیم که اگر میخوایم از مهندسی برق استفاده کنیم، یک تجهیزی رو بسازیم، ببینیم که اصلا اولا اون تجهیز به درد میخوره آیا یا نه، بهترین راه ساختش چیه و به چه شکلی شروع کنیم و اون رو بخوایم بسازیم. جلسه پیش که مقدمات رو گفتیم، ما راجع به کلید قدرت ترایاک که خیلی گفتیم سریعتر از کلیدهای معمولی مانند رله هستن صحبت کردیم و نیاز به اون رو هم بررسی کردیم با هم دیگه. من یک خلاصه‌وار خیلی کوچیک از روش میخوام رد بشم و بریم و ادامه تحلیل، بررسی، شبیه سازی و نهایتاً ساخت دستگاه رو با هم دیگه داشته باشیم. ما گفتیم که خیلی ساده به قضیه نگاه کردیم. گفتیم که آقا این اگر که همون دوتا به قولی خروجی پریز برق ما باشه و این هم یک موتور القایی باشه، فرض کنید که هر موتوری، اصلا این فرض کنید که یه دونه اصلا بخاری برقی باشه. خب ما اینو میدونیم که اگر که این دو سیم پریز رو به این وصل بکنیم، بخاری برقی با ماکسیموم توان کار خواهد کرد و هیچ کنترلی روی اون ما نداریم. اگر که بخوایم کنترلی روی این بخاری برقی داشته باشیم، دمای بخاری برقی داشتیم، نیازمند این هستیم که جریانی که داره میره به بخاری برقی و از بخاری برقی برمیگرده به پریز، چون شبکه متناوبه دیگه، گفتیم جریان میره و برمیگرده به پریز، ما مستلزم این هستیم که این رو کنترل بکنیم و گفتیم که یک راه ساده کنترل این جریان این هستش که از یک کلیدی استفاده بکنیم ما به این شکل که بیایم بگیم آقا اوکی، مگه قرار نیستش ما این جریان رو کنترل بکنیم؟ بیایم از یک کلیدی استفاده بکنیم که اجازه ندیم همه ولتاژ پریز برسه به موتور. یعنی اینجا یک کلیدی به این شکل قرار بدیم و این کلید با قطع و وصل کردن این کلید اجازه ندیم که همه ولتاژ تولید شده توسط این پریز به موتور برسه. مثلا یک همچین ولتاژی برسه، بیاد اینجوری. اگه دقت بکنید در اصل همون سینوس پریزه، ولی ما اینجایی که نقطه چین هستش رو نذاشتیم بره به موتور برسه و انتظار داریم که موتور توان کمتری رو استفاده بکنه، بخار برقی توان کمتری رو استفاده بکنه، دماش بیاد پایین، سرعت موتور بیاد پایین و در مورد این کلیدم جلسه پیش صحبت کردیم. گفتیم که چرا نمیتونه رله باشه، به خاطر اینکه سرعت رله خیلی کمتره و برگشتیم گفتیم که به جای اینکه از کلیدهای مکانیکی استفاده کنیم که دیلی زیادی دارن، از کلیدهای الکترونیکی استفاده بکنیم، تریاکا استفاده بکنیم که گفتیم دو تا تریستور پشت به پشت آنتی پارالل به قول. خب اینا تو جلسه اول بررسی شد. حالا بعد از اینکه ما یک اوورویو از مداری که می‌خوایم درست کنیم داریم، مرحله بعدی مرحله محاسباته. یعنی خب اوکی، ما توی اون اوورویو به این نتیجه رسیدیم که بله ظاهرا میشه این کار رو انجام داد. این مداری که اینجا دارید میبینید همون مداری که توی سشوار، توی فن، توی خونه ها، تو بخاری برقی و اینها داره استفاده میشه و تلاش ما با مهندسین برقمون اینه که
به جای اینکه مثلا بخاری برقی 3 تا حالت داشته باشه بیایم اینو بی‌نهایت حالت بکنیم. به جای اینکه بخاری برقی از دمای مثلا 30 درجه یهو بپره به 70 درجه، ما بیایم اینو بکنیم 31 درجه، 32، 33 و هر جایی که کاربر دوست داره. این مستلزم این هستش که ما این سینوس مشکی رنگ ولتاژ ایجاد شده توسط پریزه و میدونیم که دوره تناوب این هست 20 میلی ثانیه. اوکی؟ حالا ما میخوایم که اگر که کل این ولتاژ گفتیم وارد بخاری برقی یا موتور بشه با ماکسیموم توانش کار خواهد کرد. ما چیکار کنیم؟ ما بیایم بگیم که به عنوان مثال آقا شما این بخش از ولتاژ اعمال نشه به موتور، از اینجا به بعدش بیاد اعمال بشه. بعد مجدد بیاد اعمال نشه، از اینجا به بعدش اعمال بشه و به همین شکل بره جلو. به اینجایی که گفتیم از اینجا به بعد اعمال بشه میگیم زاویه آلفا، زاویه آتش. اینجا که کلید ما، ترانزیستور ما روشن میشه و کاری که ما تو این پروژه میخوایم انجام بدیم صرفا تنظیم این زاویه گفتیم آتشه. خب موضوع جلسه صحبت راجع به زیرو کراس دتکتوره. چرا؟ ببینید ما گفتیم که ما برای اینکه این زاویه آتش رو تنظیم بکنیم یه کاری که میتونیم بکنیم اینه که بیایم ببینیم کجاهاست که برق شهری ما داره از 0 ولت عبور میکنه. به اصطلاح اینجا برق شهری ما مقدار 0 ولت رو داره. شاید بپرسید که یعنی چی؟ چه مفهومی داره این؟ شما که این پریز رو دارید به عنوان مثال اینجا اگر فاز باشه، اینجا اگر نول باشه، مهم نیست جاشون برعکس باشه، اونجایی که میگیم برق شهری 0 ولته یعنی اینکه ولتاژ فاز با ولتاژ نول دقیقاً با هم دیگه برابرن. یک مطلبی من همینجا به خدمتتون بگم، ولتاژ نول منظور ولتاژ 0 ولت نیست. نال به انگلیسی یعنی هیچی، یعنی یک ولتاژ اونجا هست لزوما ولی نمیتونید بهش بگید 0 ولت، چون میدونید ولتاژ یک پارامتر نسبیه و نسبت به یک جایی سنجیده میشه. شما که نال رو روی پریز دارید نسبت به 2 متر پایین زمین یا ارت زمین ممکنه ولتاژی هم داشته باشه، به خاطر همین اسمش رو GND یا زمین یا ارت هم نذاشتن، نال گذاشتن اسمشو. بنابراین به این موضوع دقت بکنید مهندسین عزیز که توی طراحی آیندهتون انشاءالله تو عمر مهندسیتون این موضوع ممکنه که براتون مشکل ساز بشه. حالا بگذاریم وقتی میگیم که زیرو کراس به این آبی ها که اینجا رسم کردیم زیرو کراس، اینها جاهایی هستن که ولتاژ فاز اینجوری بنویسیم ولتاژ فاز دقیقاً با ولتاژ نال یا نول خودمون برابره. خب این چه کمکی به من میکنه؟ اگه دقت بکنید زاویه آلفا انقدر از زیرو کراس ما فاصله داره، اینجا هم همچنین و توی سیکل‌های بعدی هم همین اتفاق داره میفته. پس کاری که من میتونم انجام بدم اینه که یک مداری اول درست بکنم که هر موقع که ولتاژ فاز با ولتاژ نول برابر شد اونجا رو به میکروکنترلر ما اطلاع بده، بگی که آقا جان اینجا زیرو کراس اتفاق افتاده، حالا شما هر کاری بعدی میخوای بکنی بکن، ولی من کار من اینه که صرفا به شما عبور از صفر رو اطلاع بدم. به این مداری که میخوایم طراحی بکنیم اصطلاحا میگن زیرو کراس دتکتور، تشخیص دهنده عبور از صفر برق شهری. اگه تا اینجا یک سوالی هست توی قسمت مسیج ها بنویسید که حالا دوستان اطلاع بدن. یه سوال خوبی که یکی از مهندسین ما اینجا پرسید اینه که این که ما به عنوان مثال این گفتیم ولتاژ سینوسی برق شهر رو ما داریم، این که ما مثلا میایم ولتاژی که روی موتور میفته یک همچین حالتی داره، اینجا میشه آلفا، اینجا با همون زیرو کراسه یا نصف دوره تناوب، اینجا مجددا آلفا و اینجا هستش دوره تناوب. سوال خوبی که پرسیدن اینه که خب این که ما ولتاژ سینوسی قبلا به موتور میدادیم اینجوری یک ولتاژ نرم ترتمیزیه داریم به بخاری برقی موتور یا هر چیز دیگه‌ای داریم اعمال می‌کنیم. این که ما میام یهویی ولتاژ اینجوری به اصطلاح می‌خواستم بگن که دارای دی به دیتی خیلی بالاییه، یه دفعه ولتاژ رو بالا میبریم دیگه. این
خطری برای اون دستگاه ما، موتور ما نداره آیا؟ سوال خیلی خوبیه. ببینید دوستان، شما وقتی که حالا ما بگیم این منبع تغذیه ما باشه، فرض کنید کمی ولتاژ بالاییه رو این داره ایجاد میکنه. شما اینجا یک موتوری دارید، بیاید شمای مداری موتور رو اینجوری رسم کنید. مگه این استاتور نیست؟ استاتور. وقتی ما از بیرون به یک موتور نگاه میکنیم، اون رو به چشم سلف میبینیم. درسته؟ سلف داریم میبینیم. این که شما یه دفعه این ولتاژ رو از صفر، فرض کنید که جریانی که از موتور الان داره عبور میکنه 0 آمپر باشه. این که شما یک دفعه ولتاژ رو مثلا از 0 ولت برسونید به 300 ولت، از دید موتور چه اتفاقی میفته؟ از دید موتور اتفاقی که میفته اینه، میگه که خب VL مساوی L دی آی به دی تی. میگه که خب باشه، شما به من 300 ولت دادید، من اینجا میسم 300 ولت. سلف موتور چقدره؟ مثلا شما بگید 7 میلی هنری. اعداد مختلفی میتونیم براش بنویسیم، چون بسته به اینکه موتور چه توانی رو داشته باشه این عدد متغیره. خب اگه شما این رابطه رو بنویسید برای موتور، میشه 300 تقسیم بر 7 ضرب 10 در منفی 3 مساوی دی آی به دی تی. دی آی به دی تی رو ما چی گفتیم؟ بهش میگن آهنگ تغییر جریان. یعنی جریان موتور نسبت به زمان با چه سرعتی داره عوض میشه، و میشه این عدد. 10 تا منفی 3 بره بالا، میشه 300 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر 7. یعنی تو یک ثانیه با این سرعت جریان موتور رو به افزایشه. بسته به اینکه موتور ما چه سلفی داشته باشه، این جریان کم و زیاد میشه. خب یکی از دوستان محاسبه کردن، گفتن که 4700 آمپر بر ثانیه با این سرعت جریان موتور رو به افزایشه. ولی موضوعی که اینجا هست اینه که بسته به سلف موتور این عدد کم و زیاد میشه. ما فکر میکنیم که جلسه رای مال ملکی ضبط میکنید الان شما. بسیار. خب اگر که این عدد بسته به دیتا شیت موتور، بسته به دیتا شیت اون چیزی که شما میخواید استفاده بکنید عدد خطرناکیه، پس شما مجبور تمهیدات دیگه ای برای اون در نظر بگیرید. ولی برای موتور این عدد کمیه و اتفاقی براش معمولا نمیافته، به خاطر اینکه موتور خاصیت سلفی داره و در کل نرم کننده جریان. اگر که یک بار خازنی بود، سوالشون خیلی سوال خوبیه. اگر که ما اون شکل موج رو فرض کنید که، حالا خیلی خارج از بحث نریم، ولی فرض کنید که به یک مدار الکترونیکی اینجوری بخوایم وصل بکنیم، چه اتفاقی میفته؟ اینجا نگاه کنید شما. فرض کنید که ولتاژ اولیه خازن هستش 0 ولت و این منبع شما یک دفعه ولتاژ رو 0 ولت بوده، یک دفعه میبره روی مثلا اینجوری بود دیگه، رو 300 ولت. اتفاقی که میفته اینه، شما اینجا این دیود روشن میشه، این اتفاق میفته، جریان میاد از منبع شما، از این دیود عبور میکنه، از این خازن میاد، از این دیود برمیگرده. بنابراین این دوتا دیود روشنن. خب و ساده شده مدار شما به این شکله که انگار شما این خازن رو با این منبع موازی کردید و قصد دارید که ولتاژ خازن که الان 0 ولت هستش رو یک دفعه برسونید به 300 ولت. خب بیاین رابطه‌شو بنویسیم. میگیم که آی سی جریان خازن برابر است با سی دی وی به دی تی. درسته؟ خب